آیا حاضر هستید برای چیز ابدی یک چیز موقتی رو فدا کنید؟ خدا ما رو دعوت کرد، خدا ما رو فرا خوانده. و تنها و تنها زمانی ما نجات یابیم که ایمان میاریم به سر یگانه خدا که برای گناهان ما مرد و اسم ما در دفتر حیات بسته. ترکیه داستان‌های زیادی رو شاهد بودم که در زندگی بسیاری از عزیزان اتفاق می‌افتاد. اینکه چطور سعی می‌کردن موفق بشن. و حتی ما توی ترکیه یه تئاتر درست کرده بودیم و سعی می‌کردیم زندگی بعضی از این پناهنده‌ها رو به صورت نمایش در بیاریم و بگیم که راه چیه از طریق این نمایشنامه. و یه کسی بود که اونجا میگفت که می‌دونید چیه، من دیگه نه به این گوش می‌کنم نه به اون گوش می‌کنم. و به فارسی میگفت که، یه شعری بود که میگفت، من دیگه کار خودم، بار خودم، آتیش به انبار خودم. و میگفت دیگه برام مهم نیست که کی اطرافمه، برای اینکه همه نمیدونم خیانت میکنن، همه دروغ میگن، پس من برای اینکه موفق بشم از هر چیزی عبور میکنم. اگه لازم باشه زیر پا بذارم زیر پا میذارم، له میکنم. اگه لازم باشه دروغ بگم میگم، اگه لازم باشه نمیدونم کلک بزنم میزنم، برای اینکه فهمیدم که تنها راهیه که میتونم موفق بشم. بعد نمیدونم البته موفقیت تعبیرش چیه برای بسیاری از آدم ها، چون که ما یه دوستی داشتیم در آنکارا و ایشون خیلی آدم خرابکاری بود و خیلی کلیسا رو اذیت میکرد و همه رو اذیت میکرد. یک بار یکی از شبانان کلیسای بینانانی پیش من اومد و گفت که مشکل این آقا چیه؟ گفتم که شما یک نفر رو و فقط یک نفر رو شما پیدا کن که حتی اگه بقال سر کوچه است و ترک ایرانی نیست، یا قصابی سر کوچه، یا اون از اونگوی مسجد ترکیه که هر گوشه خونه شما از چهار طرف با مسجد احاطه شده، بس از اونگوها است. گفتم یکی از این آدما بیاد بگه که این آقا آدم درستیه، اون وقت من میگم که همه مردم دنیا غلطن و اشتباه میکنن، ایشون درسته. متاسفانه یکی هم پیدا نمیشد که شهادت بده که این آدم درستیه. و یکی از اعضای کلیسا پیش من اومد و گفت که این آقا هر بلایی دلش میخواست سر پناهنده و مسیحی و مسلمان و ترک و نمیدونم همه کس آورد و موفق شد بالاخره رفت آمریکای جنوبی. گفتم البته آرزوی من برای ایشون اینه که بره و موفق بشه و زندگی بهتری رو صاحب بشه، اما میخوام بگم که موفقیت آیا معنیش اینه واقعا؟ و بهش گفتم که من دعا میکنم براش که بتونه موفق بشه اونجایی که رفته، ولی فکر نمیکنم این راه و این طریق طریقی باشه که شما رو به موفقیت یا به ساحل نجات برسونه. این طریقی نیست که شما رو به اون آرزوها و اون کشور مورد نظرت و یا اون هدف مورد نظرت برسونه. آرزوی تو اینه که بری جایی آسایش داشته باشی. و این آقا عوض نشد، فرق نمیکنه که کجا بره، اگه قلبش عوض نشه توی قصر پادشاهی هم بذاریش بیفایده است، توی بهترین امکانش هم بذاری بیفایده است. و این آقا گفت نه، منم به این نتیجه رسیدم که منم باید مثل اون رفتار کنم تا دیگران کمکم کنن تا برم خارج. گفتم شما آزادید که انتخاب کنید اونچه که میخواید. یک هفته نگذشته بود که ایشون نامه نوشت از گواتمالا، از آمریکای جنوبی، و گفت که من توی شرایطی هستم که تمام مواد مخدر فروشا اطرافمو گرفتن و دو تا دخترم در خطر هستن و هر آن ممکنه کشته بشیم اینجا. بعد اون دوستی که از من پرسید که منم میخوام همین طریق رو انتخاب کنم، پیش من اومد و گفت من حالا میفهم که این موفقیت نیست. و یادم میاد که
در ترکیه من چند سالی که بودم اونجا ما ویلچر و یا صندلی چرخدار درست می‌کردیم با یه آمریکایی برای مدتی. من ایشون گفتن کار زیادی بردن، خب تابستون معمولاً بعد از که مدرسه تمام می‌شد یا اینکه بعد از مدرسه سر کار می‌رفتم و کارهای مختلفی یاد گرفتم توی تابستونی تف و جوشکاری بلد بودم، پس به اینا کمک کردم که این ویلچر رو به قول معروف درست کنن و برای سال‌ها دو سال اونجا کمک می‌کردم و کمکش می‌کردیم تا اینا رو آماده کنم و معمولا این برای پناهنده‌ها بود یا برای جنگ عراق بود، برای کردهای عراق، برای اونایی که توی جنگ ایران و عراق ضربه خورده بودن. البته بیشتر مسیحی بودن، ولی اگه کسی هم غیر از مسیحی درخواستی می‌کرد براش می‌فرستادیم. و خب این بیشتر برای افرادی بود که مفلوج بودن، نمی‌تونن راه برن. یک بار در خود آمریکا یک مسابقه دوی ترتیب دادن برای، من ویدیوشو با چشم خودم دیدم، برای مفلوجین. یکی مثلا پاش کج بود یا اصلا پا نداشت، یکی توی جنگ مثلا دستشو از دست داده بود و یه مسابقه دوی ترتیب داده بودن و از میشه گفت تقریبا همه کشورهای دنیا توی این مسابقه شرکت کرده بودن و جمعیت خیلی زیادی، شاید 100,000 نفر، نمیدونم 120,000 نفر جمعیت در حال تماشای مسابقه بودن. و در حالی که میدویدن همه، خب به طور طبیعی چند نفر تو خط اول میدویدن، خط دوم و ردیف، و یکی از این افرادی که یه پا تقریبا نداشت و یه پای آهنی داشت، وقتی که میدوید افتاد و بقیه داشتن میدویدن و هر که خب تو فکر این بود که به خط اول برسه، مقام اول رو کسب کنه، یک آن مثل این که یک معجزه اونجا رخ بده، تمام این دونده ها یه دفعه ایستادن بدون اینکه هیچ برنامه‌ریزی قبلی کرده باشن، هیچ کسی اونا رو راهنمایی نکرده بود یا از قبل تعریفی نشد، مسابقه بود و حتما همه هر کسی میخواد که تو مسابقه نفر اول بشه. ولی این مفلوجین ایستادن و برگشتن عقب و این شخص مفلوج رو بلند کردن با یکی با یه دستش، یکی با اینکه باش پای خودش میشرید و با هم همه از خط اول عبور کردن. تمام این 120,000 نفر سر پای ایستادن، بعضیا جیغ می‌زدن، بعضیا گریه می‌کردن، بعضیا فریاد می‌زدن، بعضیا واقعاً نمی‌دونستن چی بگن. اینم اسمش چی؟ موفقیته. داستان اول یه نوع موفقیت بود و این داستان دوم یه موفقیت دیگه‌ای. و ما واقعاً چطور می‌خوایم به موفقیت برسیم؟ در هر شرایطی که هستیم، هر موقعیتی که هستیم، خیلی از اوقات ما می‌گیم که نوبت منه، اول من، بعد بقیه. ولی توی کتاب مقدس می‌بینیم که یه نمونه خیلی عالی هست، داوود و ناتان. اون میگه که همیشه تو اول باش. بهش سرودی هم داشتیم به فارسی که میگه تو اول باش، تو برو جلو و همیشه نفر مقابل رو هل میده به جلو. یه جمله هست که خیلی مشهوره، این جمله میگه که اگه تو زحمت میکشی و موفق نمیشی، بدون که یه نفر دیگه به خاطر زحمت تو موفق میشه. پس نگران نباش اگه تو زحمت نمیکشی. ما به فارسی داریم، میگه که به یه پیرمردی گفتن که چرا درخت گردو میکاری؟ این 150 سال دیگه میوه خواهد داد. گفت دیگران کشتند و ما خوردیم، ما میکاریم تا دیگران بخورند. و این به نظر من یک روحیه مسیحیه، این زندگی مسیحیه. اگه من فقط به دنبال موفقیت و پیروزی و فقط در فکر خودم باشم، چه فرقی دارم با بقیه مردم که زیر پا میذارن بقیه رو و عبور میکنن؟ مسیح میگه در فکر خودش نبود، خودش رو خالی کرد، مقام خودش رو پایین گذاشت، به خودش فکر نکرد، به دیگری فکر کرد، جانش رو داد و گفت اگه شما میخواید بگید که شاگرد من هستید، شما رو تمیت جان خودتون برای دیگران بدید. او که خداوند و ارباب بود، من دفعه گذشته که اونجا موعظه کردیم توی اون کلیسای اون طرف گفتم مسیح خداوند، الان خوندیم در وصف او، واقعا او که شاه شاهانه، او که شایسته است، او که لایقه، او که عظیمه، او که رب الاربابه، او که آفریننده تمام هستیه، میگه اون پای شاگردان رو شست. یه لحظه تصور کنیم، خیلی از اوقات این تصویرسازی به ما کمک میکنه.
فرض کنیم که الان مسیح اینجاست، اگه اینجا بود ما چیکار میکردیم؟ حتما به پاش میافتادیم، حتما میبوسیدیمش، حتما در آغوشش میکشیدیم، حتما برای دیدنش اشک میریختیم، حتما همه چیزمون رو فداش میکردیم. ولی دقت کنیم مسیح چیکار کرد؟ میگه که او که خداوند بود پای ما رو شست، پای شاگردان رو شست، با این فروتنی، با این روحیه وارد شد. و ما خودمون رو مسیحی میخونیم، آیا حاضریم پای یکدیگر رو بشوریم؟ به معنای واقعی کم، آیا حاضریم که دیگران رو هل بدیم جلو تا موفق بشن؟ آیا به دنبال موفقیت اونها هستیم؟ به چند تا آیه با هم نگاه کنیم. اولا در کتاب عبرانیان فصل 12 آیه 1 میگه که، یه قسمتی از آیه میگه که، میگه با صبر و شکیبایی، در قسمت های آخر آیه میگه که با صبر و شکیبایی در این میدان میدویم. با صبر و شکیبایی، اگه نگاه کنید آیه 1 میگه پس اکنون که گرداگرد ما چنین ابر شاهدان امین و بیشماری قرار گرفتن، ما باید از هر قید و بندی و هر گناهی که دست و پای ما رو بسته است آزاد شویم. و اون قسمت میگه و با پشتکار در میدانی که در برابر ما قرار گرفته است بدویم. همینطور در کتاب دوم قرنتیان میگه که از هر نوع سازش، از هر نوع ناراستی باید دوری بکنیم، از هر نوع فریبکاری. چون که من یادمه که در ایران ایشون گفتن من تلاساز بودم، اشاره کردم به این موضوع، یه مدتی من تلاسازی کار میکردم و اینا. شما حتما یادتون هست، بعضی عزیزان که ایران بودید، یه موقعی بود که جنگ تموم شد و قیمت دلار خیلی پایین اومد و خیلی ها ورشکسته شدن به خاطر این افت اقتصادی، و منم یکی از اونا بودم البته. و من یه سری طلا داشتم و یه سری اجناس و رفتم که اینها رو بفروشم. بعد توی بازار که رفتم پیش یک فروشنده، پیش یک طلا فروشی رفتم و میخواستم طلامو بفروشم و بهش گفتم که اومدم این طلا رو بفروشم، و گفت که مثلا فرض کنیم که قیمت دلار بود مثلا 60 تومن اون موقع و یه دفعه شده بود 30 تومن، حتما دقیقا یادم این جریان. و این آقا من گفت که من طلای شما رو مثلا میخرم 15 دلار. بعد خب خیلی زیر قیمت بود. بعد گفتم که آخه چرا؟ یه کمی انصافی، یه کمی عدالتی، یه کمی رحمی، مروتی. بعد ایشون گفت بیا اینجا جوون، دست منو گرفت، من آورد بیرون مغازه، بعد گفت که همسایه ها بیاید بیرون، میخوام یه چیزی براتون تعریف کنم. بازارم خلوت بود، کسی زیاد چیزی نمیخرید، چون میگم ثبات نداشت بازار، و خیلی از اینا که دم درش استادن که خب توجهشون جلب شد، یکی دیگه هم که تو بودن اومدن بیرون، گفت این جوان میدونی چی میگه؟ بعد گفتن نه چی میگه؟ گفت این میگه عدالت، انصاف، رحم، مروت. آیا ما این کلمات رو میشناسیم؟ مثل این که از قبل تنظیم باشه مثل کور، همه گفتن نه. و من الان شنیدم متاسفانه، میگن که تو ایران خونه‌های خیلی قشنگی ساختن، خدا رو شکر برای برکت که بسیاری صاحبن، ولی یکی از علت، یکی یه دوستی به من میگفت علت این که بعضی ها خونه‌های خیلی زیبا ساختن، چون میگن که ما که در ایران که آزادی که نداریم، در یک موقعیت خاصی هستیم، فشار هست، آزادی نیست، پس میخوام یک قصری درست کنیم که لااقل توی خونه خودمون راحت باشیم، میخوام اونجا آسایش داشته باشیم، میخوام اونجا هر کاری دلم میخواد انجام بدیم. و به خاطر همین شنیدم که اصلا تو فکر هیچ کی نیستن بعضیا، فقط تو فکر اینن که قصر خودشون، خونه خودشون، مال خودم، انبار خودم، آتیش به انبار خودم، فقط میخوام خودم موفق بشم. و این یک روحیه مسیحی نیست. بعضی وقتا ما، البته هیچ شکی نیست که متاسفانه دولت جمهوری اسلامی خیلی ظلم میکنه به همه قشرهای ملت، مخصوصا به مسیحیان، ولی بعضی وقتا هم خود ما مقصریم. ما به فارسی میگیم از ماست که بر ماست. ما نباید سهم خودمون رو فراموش کنیم، نباید فراموش کنیم که سهم ما چیه، و ما خونده شدیم تا با راستی زندگی کنیم. مسیح میگه که به
پیلاتوس از مسیح پرسید راستی چیست؟ اون نمیدونست که راستی در مقابل او ایستاده. اون سمبل راستی بود. اون راستی بود که حرکت میکرد، نه فقط در حرف بلکه در عمل. البته ادعا خیلی زیاده. یه مسیحی هم میتونه صاحب ادعای زیادی باشه. ولی مسیح به دنبال کسانی که او رو با روح و راستی عبادت میکنن، پرستش میکنن، زندگی میکنن. زندگی اونها، ما بعضی وقتا زندگی انبیا رو میخونیم. مثلا من زندگی دانیال رو دوست دارم چون به ایران ربط پیدا میکنه. زندگی نهمیا رو دوست دارم و کتاب نهمیا رو چون در ایران نوشته شده و به ایران ربط پیدا میکنه. زندگی استر رو دوست دارم برای اینکه در پادشاهی ایران است، چون ما ایرانی هستیم. و زندگی انبیا دیگر هم همینطور. ولی بعضی وقتا که به زندگی این افراد نگاه میکنم، میگم که آیا ما یک ملتی هستیم یا یک قومی هستیم قهرمان پرور، یا اینکه همه ما قهرمان هستیم؟ چون اگه فقط اونا قهرمان بودن و اونا بودن که نمونه خوبی بودن، آیا فقط کافی بودن اونها برای اینکه ما بتونیم دنبال اونا حرکت بکنیم، ما هم قهرمان باشیم؟ من فکر میکنم همه ما خونده شدیم تا اون زندگی مسیحی رو، اون رفتار مسیحی رو صاحب بشیم. آمین. مثل مسیح باشیم. ما میگیم که پولس میگه که باید عطر معرفت مسیح از ما به مشام برسه. آمین. آیا کسی هست که ما رو ببینه و بگه که تو این مسیح هستی، تو بوی مسیح رو میدی؟ این اون زندگیه که باید ما صاحبش بشیم. آمین. و این ممکنه. مسیح میگه، پولس میگه هر چی رو، پتروس میگه هر چیزی که برای دینداری احتیاج داریم، هر چیزی که برای خداپرستی احتیاج داریم در اختیار ما قرار داده شده. پس بهانه‌ای نیست. خدا روح خود شما رو داده. مسیح گفت روح من شما رو به جمعی راستی هدایت میکنه. شما رو قوت میبخشه تا شاهدین من باشید در همه جا. یک شاهد، ما استعاره خیلی قشنگی داریم. مسیحی یعنی کسی که مثل مسیحه. ما خوندیم تا شاهدینمون باشیم، ولی با قوت روح خدا. گفت وقتی روح من بر شما میاد، قوت مییابید و شاهدین من خواهید بود. من این شهادتی برای شما دارم، نه چون من آدم خوبی هستم، چون مسیحی که در منه منو خوب کرده. من توی سربازی بودم، توی ارتش ایران توی ژاندارمری خدمت می‌کردم و اونجا 1200 سرباز ما داشتیم در گروه قسمت آموزشی. و یک بار یک دزدی صورت گرفته بود در پادگان و با اینکه اونها می‌دونستان که من مسیحی شدم و حتی از طرف گروه عقیدت سیاسی خیلی مخالف این جریان بودن و خیلی سینجین میکردن به قول فارسی، ولی خیلی جالبه که مأمور عقیدت سیاسی ارتش جمهوری اسلامی اومده پیش من، میگه ما اومدیم حقیقت رو از تو بشنویم. گفتم چرا من؟ گفت برای اینکه اگه یک آدمی راست بگه، فقط تو هستی از بین تمام. و این واقعا این بزرگترین شهادته. یک مسیحی باید اینطور زندگی بکنه و این قوت رو روح خدا به ما داده و ما خونده شدیم تا اینطور زندگی بکنیم. دومین طریق، نه تنها ما باید بوی مسیح رو بدیم، بلکه باید فروتنانه. مسیح میگیم خودش رو خالی کرد، گفتیم از ابتدا، میگه او با خدا برابر، به خودش رو خالی کرد. ما به فارسی میگیم افتادگی آموز گر طالب فیضی، هرگز نخورد آب زمینی که بلند است. من بچه کشاورزم، من میدونم که وقتی که آب رو هدایت میکردن با یک نهر کوچکی که بیاد به طرف، یا نهر که نربطیه، که راه آب کوچکی که آب بیاد و زمین رو آب بده، قسمت هایی بود که آب زمین رو نمیگرفت، همیشه خوش بود اون قسمت ها و خیلی مشکل بود چون که ما سیستم پمپ نداشتیم، آب بعد خودش میومد با فشار میرفت اونجا و خیلی قسمت ها بود. من پدرم بچه بودم، میگفتم که چرا اون قسمت ها که زمین هست اونجا رو نمیکاری؟ میگفت آب نمیرسه به اونا چون بلندن، بالای تپه قرار دارن، همیشه پایین تپه کشاورزی میکردن. و ما هم برای که بتونیم موفق بشیم، رازش اینه که فروتنی رو بیاموزیم، رایش اینه که خاکی باشیم، رایش اینه که طریقی رو انتخاب کنیم که طریق مسیحه. و رای فروتنی میدونی چیه؟ یه شخص فروتن خودش رو موعظه نمی کنه، مسیح رو موعظه می کنه. ما خونده شدیم تا عیسی مسیح رو موعظه کنیم، نه خودمون رو. و خیلی از اوقات من شهادت های زیاد می شنوم. خیلی از اوقات فکر می کنم تو بعضی از این شهادت ها
مسیح نیست که جلال داده میشه، شخص شهادت دهنده است که جلال پیدا میکنه. عزیزان ما اینجا نیستیم، چه بالای منبر چه فرق نمیکنه پایین منبر، ما اینجا هستیم تا مسیح رو موعظه کنیم. و از این طریقه که ما میتونیم موفق بشیم. بدونید که اینا راز موفقیته، اینا اصول موفقیته. زندگی مسیحی و پیروز شدن در مسابقه، هر مسابقه یک سری قوانین داره. قوانین موفقیت در زندگی مسیحی ایناست که ما فروتن بشیم و عطر معرفت مسیح از زندگی ما دیده بشه. نگاه کنیم به مزمور. مثلا در مزمور 119 آیه 14 میگه چی؟ میگه تو سپر من، امید من هستی، امید من به وعده های توست. که تو مادست میگه به انسان توکل نکن، خدا تکیگاه ماست، خدا پناهگاه ماست، خداست که ما بهش امید میبندیم نه به انسان. از دست انسان ها ما ناراحت میشیم. یه داستان براتون بگم. من داستان گفتن رو خیلی دوست دارم. فکر میکنم که مسیح هم دوست داشت این رو، چون تنها چیزی که به یاد ما میمونه. من ممکن 2 ساعت دیگه موعظه کنم شما هیچ چیز یادتون نمونه، ولی امیدوارم که این داستانا یادتون بمونه. میگن که در یک جنگی که بین امپراتوری روم و امپراتوری ایران صورت گرفته بود، یکی از این امپراتوران ایران که البته این داستان حقیقی انا نمیدونم، ولی منظورمون این نیست، منظورمون اون حقیقتی که در این داستان نهفته است، میگه که امپراتور روم رو امپراتور ایران میگیره و میکشه، ولی پسرش رو اسیر میکنه، پسر پادشاه رو. معمولا پسر پادشاه یا امپراتور معمولا جانشین میشد و بهش میگن که برای اینکه تو رو نکشیم یک مسابقه ترتیب میدیم. و میگه که چه مسابقه؟ میگه که ما یک لگن آب رو پر میکنیم و میذاریم روی سر تو و تو باید این لگن آب رو که تقریبا پره بدون که یه قطره ازش بریزه از اینجا تا اونجا مثلا 4 متر 5 متر روی سرت بذاری و حرکت کنی و راه بری. اگه یه قطره آب بریزه ما میکشیمت. ولی یه شرط دیگه هم داریم، اونم اینه که میگه که یه گروه سمت چپ رو میذاریم تو این جایی که تو برای حرکت بکنی، این گروه شما رو تشویق خواهند کرد، میگن که آفرین میتونی، بارکلا، عالیه، مواظب باش، با اینکه سرت براست نمیدی یه سنگ جلو پاته، مواظب باش، پاتو بلند کن اونجا، و هر کاری که میکنن تشویق توه. گروه سمت راست برعکس کارشون اینه که تو رو در سرت بکنن، میگن نمیتونی، امکان نداره، میفتی، موفق نخواهی شد، ما میدونیم، قبلا هم خیلی این کارو کردن، هیچکی نتونست تا این آخر راه بره، هیچکی نتونست موفق بشه، هیچکی نتونست از این آزمایش موفق بیرون بیاد. و چاره دیگه نداشت این پسر پادشاه، پس میگه خیلی خوب چیکار کنم؟ قبول میکنه. و این کوزه رو یا این لگن رو میذاره روی سرش و شروع میکنه آروم آروم به طرف اون خط پایان حرکت کردن. وقتی که در حال حرکت این گروه سمت چپی در حال تشویقن، سر صدا میکنن، هورا میکشن، تشویق، هر یه قدمی که برمی‌داره آفرین، یه قدم دیگه، یه قدم دیگه، و این گروه سمت راست فریاد میزن نه نمیتونی، موفق نمیشی، ما میدونیم فلان اینا. بالاخره این ولیعهد یا این شاهزاده با موفقیت، بدون که یک قطره آب از این ظرف بیرون بریزه، به پایان خط میرسه و پادشاه طبق قولی که داده بوده او رو آزادش میکنه. ولی میگه قبل از اینکه آزادت کنم یه سوال ازت دارم. چه چیزی باعث شد که تو بتونی موفق بشی؟ آیا تشویق های اینایی که سمت چپ تو ایستاده بودن سبب شد که تو موفق بشی، یا شروع پلوغی این افرادی که سمت راست ایستادن و تو رو در سرت میکردن؟ گفت هیچ کدوم. گفت چطور؟ گفت من نه اینا رو میشنیدم نه اونا رو میشنیدم، تمام توجه و حواس من به خط پایان بود. خدا رو شکر برای این موعظه و از کلام خدا شنیدیم. پس اگر موضوعی هست، درخواست دعایی هست، حتما با ما تماس بگیرید، ایمیل کنید، تلفن بزنید، پایین صفحتون هستش و ما جواب میدیم و برای تک تک شما عزیزان دعا میکنیم. خدا برکتتون بده.